تشویق جانانه براتون بفرستید. به نام دادار نیکندیش، پروردگار دانا و توانا، ای یزدان پاک، ای دگرگون ساز دلها و روشنی بخش چشمها، ای سامان بخش نابسامانی ها و ای زود آینده پریشانی ها، ای هستی ده و ای هستی بخش. تو را سپاس میگوییم که به این دو یار مهربان مهر خیش ارزانی داشتی تا زندگیشان را با پیوند دستها و دلهایشان بیاغازند. پروردگارا، هر روزشان را روزی نو و شبهایشان را چون مهتاب پاییزی درخشان ساز. سالهای زیستنشان را پایدار و وفاداری به همسر را در نهادشان جاوید و ابدی بدار. پروردگارا، بختشان را به بلندای آسمان، غرورشان را شکوه البرز، آرامششان را به نرمی گندمزارهای دشت مغان و مهرشان به یکدیگر را به دریای پارس همانند گردان. پروردگارا، چنان فرمای تا شقایق‌های خودروی در چشمانداز جویبارها یادآور پیمان و وفاداریشان بمانند. پروردگارا، ناسازگاری و دروغ و کجندیشی را از نهادشان دور ساز و مشعل مهر و راستی را در دلهایشان بیفروز. باشد که چون نیاکانمان ستایشگر تو باشند و پاکی و زیبایی‌هایت را همواره به خاطر بسپارند. انشالله بهترین ها نصیب همتون بشه و انرژی مثبت شما این روز و این شب عزیز رو در تمام دوران برای این عروس و داماد خاطره ساز کنه. انرژی آخرتون رو بفرستید برای عروس و داماد.